این چشمان چیه؟ چطوری انقدر جذاب؟ از چشم ماها توی دنیا خیلی قشنگ‌تره. چطوری صورتت انقدر براقه؟ همش هم براق‌تر میشه. چه خبره؟ انگار امروز خیلی حالت خوبه. تو؟ آره من. نه یعنی منظورم اینه که اینجا تو اتاق من چی کار میکنی؟ مامانم کجاست؟ من از خاله خبر ندارم، ولی تو بهم بگو اینجا تنهایی داشتی با کی حرف میزدی؟ تو اینجا به جز من کسی دیگه ای رو میبینی؟ نه، برای همین دارم میپرسم. داشتم با خودم حرف میزدم، دلم میخواست. مشکلی هست؟ یه وقتایی با منم حرف بزن، منم یه نسبتی باهات دارم. من فعلا حوصله ندارم که کسی با هم حرف بزنه یا من با کسی حرف بزنم. باشه؟ حالا میتونی بری، لطفاً برو. امروز یه کلمه از حرفاتم گوش نمیدم. من 2 روزه اومدم اینجا ولی تو اصلا محلم نمیذاری. بعدم که فرصت نمیشه با تنهایی حرف بزنم. زود بگو چی شده؟ نمیخواد خودتو بزنی به اون راه که نمیدونی تو این خونه چه خبره. نه نمیدونم چه خبره. چه خبره مگه؟ مامانم و خاله در مورد ازدواج من و تو حرف زدن. من کوچکترین علاقه‌ای نسبت به این موضوع ندارم. فهمیدی؟ باشه؟ آفرین، برو زود. لطفاً. چی شده فؤاد؟ چرا اینقدر بهم بی‌محلی میکنی؟ از من خوشت نمیاد؟ من چیزی کم دارم یا مشکلی دارم؟ ماریا ببین چی میگم، درک کن. من الان هیچ نوع رابطه‌ای نمیخوام. الان نمیخوام ازدواج بکنم. فهمیدی؟ باشه؟ باشه، هیچ اشکالی نداره. الان نمیخوای ازدواج کنی ولی بالاخره باید یه بار ازدواج کنی. من هیچ عجله‌ای برای ازدواج ندارم ولی میتونیم این قضیه رو قطعیش کنیم. ببین من خیلی با ملایمت، خیلی جدی و خیلی مهربون دارم بهت میگم که تو برام همیشه یه دختر خاله، خواهر کوچیکتر و دوست بودی. به اون چشم همیشه نگاه کردم. هیچ وقت فکر نکردم که باهات ازدواج بکنم. حرفمو درک کن. الانم از اینجا برو لطفاً. فؤاد ببین، اگه ما با هم زندگی کنیم، با هم وقت بگذرونیم، تو نظرت عوض میشه. من برای همین اومدم اینجا. بعدم میدونی چیه؟ خانواده همون از این ازدواج خیلی خوشحالن. ببخشید؟ کدوم ازدواج ها؟ نمیبینی اینقدر باهات حرف زدم، اینقدر آروم بهت گفتم، مؤدبانه بهت گفتم، ولی بازم نمیفهمی؟ مثل اینکه نمیخوای از اینجا بری. اشکال نداره، من خودم میرم.